سلام به همه همراهای همیشگی. من مستر واکرم و خیلی خوش اومدید به پیاده روی دیگه. ما امروز اومدیم زیر پل حافظ که در واقع مرکز فروش گوشی و لپتاپ و انواع کالاهای دیجیتاله. قبل از هر چیز اگر هنوز ما رو سابسکرایب نکردید ممنون میشم که عضو کانال ما بشید و اگه این ویدیو رو دوست داشتید لایکتون نره. در ضمن اگر جایی مد نظرتون هست که دوست دارید از اونجا هم براتون فیلم بگیریم همین الان برامون کامنت کنید. با من همراه باشید. تو ماشین بهترین گزینه‌ای که می‌تونی ببری
مویه سلام آقا حمید. بله اومدم نبودی؟ یادش چیه روشن نمیشه؟
ماشین بده